بالاخره کنفرانس WWDC هم برگزار شد و شرکت اپل وارد دنیای هوش مصنوعی شد. یک شروع مطمئن، البته کمی با تأخیر. شاید یکی از مهمترین ویژگی‌های هوش مصنوعی در محصولات اپل همکاری این شرکت با کمپانی اوپن ای آی هستش که البته خالی از حاشیه هم نبوده. ایلان ماسک که الان دیگه همه جا هستش، بلافاصله بعد از پایان کنفرانس WWDC یک موضع سفت و سخت رو گرفت و اعلام کرد اگر هوش مصنوعی وارد محصولات اپل بشه، بلافاصله تمام این محصولات رو از کارخونه‌های تحت مالکیت خودش جمع آوری میکنه و حتی اگر افرادی که قصد بازدید از کارخونه‌های ایلان ماسک رو دارن، باید قبل از ورود محصولات اپل خودشون، تلفن، آیپد یا هر چیز دیگه که همراه خودشون دارن، داخل یک باکس فلزی قرار بدن و بعد وارد کارخونه میتونن بشن. ایلان ماسک معتقده که ورود هوش مصنوعی به محصولات اپل نقض حریم شخصی افراد هست. I think the danger of AI is much greater than the danger of nuclear warheads by a lot. Mark my words, AI is far more dangerous than nukes. اما دلیل تأخیر کمپانی اپل در استفاده از هوش مصنوعی برای محصولات خودش تا الان چی بوده؟ به طور کلی شرکت اپل زیاد برای انجام دادن کاری عجله نمیکنه و روش کارش کلا اینجوریه که کنار وای میسته و میذاره که کمپانی‌های دیگه کارشون رو انجام بدن، بعد با صبر و طمأنینه میاد یک محصول بدون عیب و نقص رو ارائه میکنه. حتما یادتون هست یه زمانی مارکت تلفن‌های همراه در اختیار کمپانی‌های بزرگی مثل نوکیا، سونی اریکسون و سامسونگ و غیره بود. شرکت اپل با ارائه دادن یک محصول که همین تلفن‌های آیفون هستش اومد و بازار رو به راحتی قبضه کرد. الان هم همینه. شرکت اپل با اپل اینتلیجنس یا هوش مصنوعی اپل وارد بازی شد و ورق برگردوند. اما برگ آس شرکت اپل اینجا بود که مثل شرکت‌های دیگه سعی نکرد به معرفی امکانات جدید AI بر روی محصولات خودش بپردازه. برعکس تمرکز خودش رو روی چیزی گذاشت که همه ما نگران اون بودیم و اون چیزی نیست جز حفظ حریم خصوصی افراد. شرکت اپل توی این معرفه فقط سعی کرد که به ما بگه که قرار نیست اطلاعات خصوصی افراد برای شرکت اپل ارسال بشه و عملاً هر چیزی رو که شما میبینید داره بر روی تلفن خودتون انجام میشه و همونجا هستش و این اطلاعات به جای ارسال نمیشه. مدل‌های مختلف هوش مصنوعی اپل بر روی دستگاه شما اجرا میشه که با سایر محصولات اپل هم سازگار. به طور کلی AI یا هوش مصنوعی اپل به اطلاعات شخصی شما دسترسی داره، اطلاعاتی مثل مسیج ها، ایمیل ها، و به طور کلی به این دلیل این قابلیت رو بهش دادن که بتونه به صورت اختصاصی برای شما کار کنه. به طور کلی هوش مصنوعی اپل از اطلاعات شخصی شما استفاده میکنه بدون اینکه بخواد اونها رو ذخیره بکنه. اما مهمترین محصولی که شرکت اپل توی این معرفه ارائه کرد طراحی دوباره سیری بعد از 13 سال بود. سیری به اطلاعات شخصی شما مثل ایمیل ها و مسیج های شما دسترسی داره و میتونه براتون کلی کار جدید انجام بده و قدرت خیلی زیادی در محصولات اپل داره. اگر بخوام صادقانه بگم سیری دیگه همه کاره تلفن و لپتاپ شماست. خب قبل از اینکه بخوایم بریم ادامه ویدیو رو ببینیم، اگر این سبک از ویدیوها مورد پسندتون است و تا این لحظه کانال رو سابسکرایب نکردید، خوشحالم میکنید دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگولش رو روشن بکنید و اگر ویدیو رو لایک بکنید باعث این میشید که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و البته از این طریق از من هم حمایت میکنید و دلگرمترم میکنید به کاری که دارم انجام میدم. دم شما گرم که حمایت میکنید. بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. الان دیگه سیری کلی قابلیت جدید داره. شما با فعال کردنش روی تلفنتون میتونید باهاش صحبت کنید، ازش سوال بپرسید و اون بره جواب سوال رو براتون بیاره. اما نکته قابل توجه اینه که مکالمه شما با سیری یادش میمونه و دیگه مجبور نیستید هر بار کلی بهش توضیح بدید وقتی میخواید ازش یک سوالی رو بپرسید. علاوه بر این شما میتونید از سیری بخواید که براتون کارهایی رو هم انجام بده. مثلا قرار میتینگ فرداتون رو هماهنگ بکنه. علاوه بر حرف زدن با سیری شما این قابلیت رو دارید که باش با طریق تایپ هم ارتباط برقرار کنید برای مواقعی که نمیخواید صحبت بکنید یا امکان صحبت کردن با سیری براتون وجود نداره. یکی دیگه از تاثیراتی که سیری بر روی محصولات اپل داره اینه که مثلا در قسمت ایمیل شما دیگه اول ایمیل رو نمیبینید و به جاش سیری خلاصه ایمیل رو بهتون نشون میده و بر اساس مهم بودن ایمیل هاتون اونها رو اولویت بندی میکنه و به شما نشون میده. البته همین قابلیت برای مثلا نوتیفیکیشن هم اجرا میشه و این کار رو اونجا هم انجام میده. حتی میتونید اگر مثلا مسیجی دارید و کسی ازتون یه آدرس خواسته به سیری بگید اون آدرس رو براش بفرسته.
یکی دیگه از قابلیت‌های جدید هوش مصنوعی در محصولات اپل اینه که به شما امکانات خیلی بیشتری رو در ادیت عکس‌ها میده، یا حتی شما میتونید ازش بخواد یه سری آیتم‌ها رو از عکساتون حذف بکنه. مثلا شما یه عکسی رو انداختید و چند نفر پشت سرتون هستن، خیلی راحت میتونید اون آیتم‌ها، اون افراد رو هم حتی از بک‌گراندتون حذفش بکنید. البته به اینجا هم ختم نمیشه، حتی میتونید بهش بگید مثلا در سفرم به فلان شهر اون مجموعه عکس رو برام بیاد، خیلی راحت میره و اون مجموعه عکس‌ها رو براتون میاره. و همین قابلیت برای ویدیوها هم در دسترس شما هستش. مثلا میتونید بگید در سفر به فلان شهر اون ویدیویی که من در کنار آبشار بودم رو برام بیار و میره دقیقاً اون ویدیو رو براتون میاره و در اختیارتون میذاره. پس خیلی کمکتون میکنه، سرعت کارتون رو بالا میبره و دیگه لازم نیستش برای رسیدن و پیدا کردن یه عکس کلی تو تلفناتون بگردید. یکی دیگه از قابلیت‌های جذاب اپل زمانیه که از عکس‌های شما براتون فیلم میسازه، اما با اضافه شدن هوش مصنوعی شما میتونید بهش بگید که براتون چطور فیلمی رو بسازه، خیلی سریع براتون میسازه و در اختیارتون قرار میده. اما یکی دیگه از امکانات بسیار خوبی که به محصولات اپل با اضافه شدن هوش مصنوعی اضافه شده اینه که شما میتونید از طریق صحبت کردن یادداشت برداری بکنید. یعنی شما صحبت میکنید، متنی رو میخونید و سیری براتون این متن رو مینویسه. اما انقلابی که اینجا صورت گرفته اینه که میتونه از این متن استفاده هم بکنه و موقع تماس با طرف مقابل جواب اون رو بده بدون اینکه اون فرد بدونه داره با AI صحبت میکنه. هوش مصنوعی شرکت اپل بر روی iOS 18، آیپد OS 18 و آیمک OS سکویا در دسترس شما قرار داره. اما تمام تلاش شرکت اپل در معرفی این قابلیت و انقلابی که در محصولات این شرکت اتفاق افتاده این بود که بگه که هوش مصنوعی در محصولات اپل به صورت یک ابزار جانبی عمل میکنه و وارد حریم خصوصی افراد نمیشه، کاملا رایگانه و هیچ نیازی به رجیستر یا ثبت نام هم نداره. درخواست‌های شما توی چت جی پی تی قرار نیست ذخیره بشه و هر اتفاقی که میفته توی تلفن شما داره میفته و البته شما هم قرار نیست برای استفاده از این قابلیت پولی رو بپردازید. اما اگر اکانت پولی چت جی پی تی رو خریدید خیلی راحت میتونید تلفنتون رو به اون اکانت وصل بکنید، هوش مصنوعی اپل رو، و از قابلیت‌های بیشتری استفاده بکنید. اما نکته جذاب ماجرا اینجاست که این قابلیت تا آخر سال میلادی بر روی محصولات اپل در اختیار کاربران قرار میگیره. بعد از کنفرانس‌های واقعاً کسل کننده و خسته کننده هر ساله شرکت اپل، این شرکت امسال یک کنفرانس واقعاً عالی و هیجان انگیز رو داشت و همه ما رو در انتظار نسخه جدید هوش مصنوعی بر روی محصولات شرکت اپل گذاشت. و البته یه نکته خیلی خیلی مهمم داشت و اون حفظ حریم خصوصی افراد بود. اما حالا ممکنه برات یه سری سوالات هم پیش بیاد، مثلا هوش مصنوعی چیه و چطور کار میکنه، چند مدل داره و چطور فکر میکنه، آیا میتونه شغل ما رو ازمون بگیره یا اینکه انقدر قدرتمند بشه که بخواد بشر رو نابود بکنه، ضرورت یادگیری هوش مصنوعی چیه. من در اینجا بهتون یک ویدیو پیشنهاد میکنم، با تماشای این ویدیو جواب تمام این سوالات رو خواهید داشت. خیلی ممنونم از شما.